سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. اینجا کاسکاد یا هزار پله شهر ایروان هست. این مجموعه به صورت راه پله و پلکانه که دارای ارتفاعی به طول 118 متر هستش که در سال 1971 شروع به ساخته شده و در سال 1980 تموم شده. معماری که ایده طرح ساخت اینجا رو میده الکساندر تومانیان هست که مجسمش رو در ابتدای این مجموعه دیدید. اینجا از لحاظ چشمانداز خیلی زیباست، خیلی قشنگه. حتما بهتون پیشنهاد میکنم که بیاین اینجا رو از نزدیک ببینید و اینکه اینجا شامل موزه هست و یه سری مجسمه ها که تو طول مسیرتون میبینید و هم وقتی که از پله ها میرید بالا کلا مجسمه ها و فضاهای قشنگی رو میتونید ببینید. چون که ارتفاع زیاده اومدن یه راپله برقی هم تعبیه کردن برای کسایی که راحت نمیتونن از پله ها رفت و آمد کنن. میتونید که از پله های برقی استفاده کنید و تا انتهای مجموعه برید و خسته هم نشید. و خیلی از این حالا مجسمه ها رو توی فضای پایینی گذاشتن که میتونید در نزدیک ببینید. چند تاشو براتون فیلم گرفتم و اینکه اینجا خیلی قشنگه. امیدوارم بیاین و از دیدنش لذت ببرید.